در آن ساعت که دلگیرم، کجای مادری پیرم. بیا بنمای تدبیرم که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستان تو را امروز، دلم خواهد نگاه گرم چشمان تو را امروز. دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بال پرستوها به سوی قبله بگشاده، خدا را از فلک ها بر زمین خوانده. گسیلم کرده بر راه های دور، سپس از پشت من بگریسته در خود فرو مانده. چی میپرسی؟ تو از من بیشتر میدان دنیا را و قسمت را. تو از من بیشتر میدان صبح و شام دولت را. ولی من هر قدر از حکمت دنیا سبق خواندم، کتاب کهنه و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم، کشش های زمین و آسمانی را ندانستم.